وقت شما بخیر بیننده و شنونده اقتصاد و بازار، با من کاملیا پورکتابی هستم. ابتدا سرخط خبرهای اقتصادی. ادامه اعتصاب سراسری طلا فروشان در شهرهای مختلف ایران در اعتراض به سیاست‌های مالیاتی حکومت. خبرگزاری‌های نزدیک به سپاه بخشنامه‌ای از وزارت سمت در مورد تعدیل سیاست‌های مالیاتی طلا فروشان منتشر کردند. واکنش‌های انتقادی به انتشار بنر شهرداری تهران در حمایت از خرید اتوبوس و تاکسی از چین، یک مقام صنفی نسبت به چینی شدن صنعت خودروی ایران هشدار داد. گزارش‌های رسیده به ایران اینترنشنال نشان می‌دهد اعتصاب طلافروشان به اکثر شهرهای کشور گسترش یافته و امروز هم ادامه داشته. بر مبنای این گزارش‌ها شمار زیادی از طلافروشان در مشهد، تبریز، ارومیه، اصفهان، اردبیل، همدان، زنجان، بندرعباس و شیراز واحدهای صنفی خود را بسته نگه داشتند. همچنین در ادامه برخورد با طلافروشی‌های معترض، نهادهای انتظامی و حکومتی تمامی واحدهای صنفی اعتصاب کننده در مشهد را پلمب کردند. اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال همچنین از توقف کامل معاملات در بازار طلای تهران با وجود تهدید نهادهای امنیتی به پلمب واحدها و ابطال پروانه کسب خبر می‌دهد. بر مبنای عکس‌های منتشر شده از بازار طلای تهران در رسانه‌های ایران، اکثر واحدهای صنفی حوزه طلا مغازه خود را بستند و حاضر به خرید و فروش نیستند. ویدیوهای رسیده به ایران اینترنشنال هم نشان می‌دهد صاحبان کسب و کار در بازار طلای اردبیل از روز 15 اردیبهشت دست از کار کشید و اعتصاب کردند. سلام، وقتتون بخیر. امروز 18 اردیبهشت 1403 اینجا اردبیل بازار زرگران کسبه بازار زرگران از تاریخ 15 اردیبهشت اعتصاب کردن و همه جا تعطیل. اعتصاب زرگران همچنان ادامه داره. همین حال خبرگزاری تسنیم نزدیک به سپاه پاسداران بخشنامه‌ای منصوب به وزارت سمت منتشر کرده که بیانگر تعدیل سیاست‌های مالیاتی دولت در قبال این صنف است. در این بخشنامه آمده مالیات بر عایدی سرمایه مشمول واحدهای صنف طلا نمی‌شود. در یکی از بندهای این بخشنامه هم تاکید شده که ثبت موجودی طلا در سامانه جامعه تجارت شامل دارایی شخصی یا سرمایه طلا فروشان که در جریان تولید و فروش قرار نگرفته نمی شود. رضا غیبی، روزنامه‌نگار اقتصادی، با من حسن راجب این مورد با هم صحبت می‌کنیم. آقای غیبی، ارزیابی شما از این بخشنامه منتشر شده در مورد تعدیل سیاست‌های مالیاتی دولت برای طلا فروشان چه است؟ آیا این موضوع می‌تونه منجر به توقف اعتصاب بازار طلا بشه؟ بله، خب بخشنامه به نظر من اونجوری که در مقدمش هم اومده یک جلسه ای بوده با رؤسای اتحادیه‌ها و مسئولین برای هماهنگی حتی و برای پایان دادن به این اعتصابات که در نهایت تکرار بدیهیات بوده. اون بخشش که میگه شامل نمیشود بارها گفته شده، یک جایی اشاره شده در این نامه که خب خواسته های صنف شنیده شده و قرار هست بعداً بررسی بشه و در صورتی که موافقتی اگر با اون خواسته ها باشد حتما اعلام میشه. چیز جدیدی این بخشنامه نداره. جلسه ای که برای پایان دادن به اعتصاب بوده با صدور این بخشنامه یک مقدار تلاش کرده که فضا رو آرام کنه، یک مقدار نوید بده به و بعد و وعید بده به طلا فروشان. و فراموش نکنیم 3 ماه پیش هم همین حرف ها رو زدن و امروز طلا فروشان نگران هستن چون سابقه و عملکرد دولت خلاف
خلاف گفتارش رو نشون میده و تلافروشا نگران هستن. بخشی هم داره تاکید میکنه سرمایه شخصیشون مد نظر نیست. اساسا کاسبان در ایران و بازاریان با تمام داراییشون معاملات و مبادلات خودشون رو انجام میدن و نمیشه براشون تفکیک قائل شد و جمهوری اسلامی به مرور داره تمام اطلاعات مالی افراد و کسبه رو جمع میکنه و در نهایت حتما که بر اینها مالیات خواهد بست به عناوین مختلف، مالیات بر درآمد، مالیات بر عاید سرمایه و سایر موارد رو حتما اخذ خواهد کرد. به باور من این نامه صرفا یک بخشنامه بوده برای تلطیف فضا و هیچ تأثیری رو اعتصاباتی که این روزها شاهدش هستیم نخواهد گذاشت. عقبی فهم کنیم به طور کلی چرا طلا فروشان حاضر نیستن اطلاعات اموال خودشون، دارایی های خودشون رو در اختیار حکومت بذارند؟ ببینید طلا فروشان عمدتا اصلا کسبه در ایران سالها نتیجه زحمتشون هست، جایگاهی که دارن در بازار و از نظر اقتصادی یا مانده و ارثیه خانوادگیشون هست و به هیچ عنوان حاضر نخواهند بود دولت رو با خود و با دارایی خودشون دولت با این روشی که داره پیش میره به نظر من به دنبال این هست که برای افراد و برای صنوف مختلف یک سقف درآمدی رو مشخص کنه و مازاد بر اون رو تا 50% مالیات بتونه از اونها بگیره تحت عناوین مختلف. بنابراین هر چقدر هم دولتی ها وعد و وعید بدهند، چون سابقه بدی در اعمال قوانین خلق الصائع و قوانینی که یک طرفه به نفع حاکمیت است در نزد دولت دیده میشه، مشخصه که کسبه چه در حوزه صنف طلافروشان یا سایر رسته های صنفی این اعتماد به دولت وجود نخواهد داشت و علارغم تأکیدی که دارن میکنن این روزها مقامات مختلف در بخش های مختلف دولت، همچنان شاهد هستیم که بازاریان معترض هستند به این رفتار دولت و به این خواستی که قرار هست اطلاعات مالی اونها در سامانه جامعه تجارت ثبت بشه. خیلی ممنونم. امروز با من بودین رضا غیبی، روزنامه‌نگار اقتصادی. افشای جزئیات قرارداد 2 میلیارد یورویی شهرداری تهران برای واردات اتوبوس و تاکسی برقی از چین در هفته‌های اخیر واکنش‌های گسترده‌ای در پی داشته. روزنامه دنیای اقتصاد با انتشار تصویر بنر شهرداری تهران درباره مزایا و دلایل خرید ناوگان عمومی شهر از شرکت‌های چینی از رویکرد این نهاد انتقاد کرد. این روزنامه نوشته به نظر می‌رسد قوانینی که شهروندان ایرانی را سال‌ها از کالای ارزان و با کیفیت خارجی محروم کردند در مواجهه با نهادهای حکومتی رنگ می‌بازند. دبیر انجمن صنایع نیرو محرکه و قطع سازان خودرو از آنچه چینی شدن صنعت خودرو نامیده ابراز نگرانی کرد. به گفته آرش محبی نژاد وابستگی به چین در صنعت خودرو به شکل غیر قابل باوری در حال افزایش است. آمار منتشر در مورد تخصیص ارز به حوزه خودرو از تزریق بیش از 4 میلیارد دلار به مونتاژکاران خودروی چینی در سال قبل حکایت دارد. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا با من هستن. آقای ماشینچیان، نظر شما در مورد این بنرهای شهرداری در حمایت از واردات اتوبوس چینی رو میشنویم. درود بر شما. نخستین نکته ای که در بنرهای شهرداری تهران جلب نظر میکنه ادبیات سخیف و آلوده به مغلطه و توهم توته است که هر گونه نقد سیاست های شهرداری تهران رو مغرضانه وانمود میکنه. در کنارش یک سری استدلال های اقتصادی وجود داره. نقاط ضعف خودروسازان داخلی رو برشمرده، اینکه خودروهای داخلی توان رقابت با محصولات دنیا رو ندارند، خط تولیدشون کنده و همینطور مسئله مصرف و آلایندگی خودروهای داخلی. منتها شهرداری تهران یک نکته مهمی رو از قلم انداخته و اون این است که مردم ایران الان 45 ساله که با همین استدلال ها آزادی صنعت خودرو رو مطالبه میکنن و از طرف نظام نادیده گرفته میشن. قانونگذار بدون توجه به خاص و حقوق شهروندان ایرانی این انحصار رو برای خودروسازها ایجاد کرده و قانونا شهرداری هم نباید از شمول این قانون خارج باشه.
به طور کلی در حکمرانی هدف و غایت قانون باید محدود کردن اختیارات حاکم و تضمین و محافظت از حقوق و آزادی‌های شهروندان باشه. در حکمرانی جمهوری اسلامی این وارونه است. هدف قانونگذار ایجاد محدودیت برای شهروندان و حاکم به بهانه‌های مختلف از شمول قانون خارجه. یعنی شما اگر به اندازه کافی به نظام وصل و با سیاستاش همسو باشید، مثل شهرداری تهران هر کاری بخواید میتونید انجام بدید و این ساختار از پایبست ویران است و نمیتونه هرگز منتهی به توسعه کشور بشه. آقای ماشینچان، این حضور گسترده چین در صنعت خودروسازی ایران رو شما چطور میبینید، چطور ارزیابی میکنید؟ جمهوری اسلامی با ندانمکاری و به طمع پورسانت و قراردادهای محرمانه‌ای که با چین‌ها می‌بنده داره صنعت خودروی ایران رو از شاله به چاه میندازه. هیچ توجیه اقتصادی هم پشتش نیست. صرفاً صنعت خودروسازی دولتی به بن‌بست رسیده، سیاستگزار به دنبال راه حل می‌گرده و در حالی که ادامه همکاری با فرانسوی‌ها یا سایر گزینه‌های بهتر در چارچوب تحریم‌ها ممکن نیست، چین تنها گزینه در دسترس باقی مانده. منتها چندین اما و اگر وجود داره. اولاً چین کارنامه مثبت و قابل قبولی در شراکت بین‌المللی و همکاری‌های از این جنس نداره. در صنعت خودرو به طور خاص حرفی برای گفتن نداره و تقدیم صنعت خودروسازی به چینی‌ها هزینه‌های بلند مدت جبران ناپذیری به کشور وارد خواهد کرد. در مورد شفافیت لازم این رو بگم که همه جای دنیا ریز و جزئیات قراردادهای شهرداری در دسترس عموم قرار داره و علتش هم زمینه فساد و پورسانت و زد و بند در این جور قراردادهاست. مزیت چینی‌ها این است که دست و دلبازانه برای کنترل بازارهای جدید رشوه و پورسانت پرداخت می‌کنند و از قراردادهای محرمانه و غیر شفاف استقبال میکنند و طبیعی است که این برای مدیران دولتی که از جیب شهروندان آزمون و خطا میکنند بسیار جذابه. خیلی ممنون. محمد ماشینچیان، پژوهشگر شده حکمرانی در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا با من بودن امروز. ممنونم از همراهی شما با بخش اقتصادی امروز. اقتصاد و بازار رو با ایران اینترنشنال دنبال کنید.